این از کتکم. الان خودم کاراشو کردم تو کتکم، فرستادیم تو این ماشین الان تو لهستانه. ماشین درستابیه 4 محوره، حالا محور 4مش هم برای سیمی میفرستم. اینم کنترلش و اینم برنامه ها. این الان فعلا خشنه، یه تقریبا یه چیزی میشه شبیه خیمه یا مثل این کمپای پلاستیکی. حالا وقتی داره درآمد شکلش بهت نشون میدم.